اطفال دوست داشتنی سلام، امیدوار هستم 100 سلامت باشین. درسایتان به دقت گوش کنین. درس گذشته را کارخانگیش انجام داده باشین. امیدوار هستم چینلتان را لایک کنین، درسایتان شریک کنین با دیگر اطفال دوستایتان و سابسکرایب هم فراموش نکنین. درس امروز خود را باز هم آغاز میکنیم به چی؟ آفرین، با کلمه مبارک بسم الله الرحمن الرحیم. ما وقتی که نان میخوریم، وقتی که میخوابیم و هر کاری که شروع میکنیم مثل درس خود با کدام کلمه شروع میکنیم؟ بسم الله الرحمن الرحیم، چون ما مسلمان هستیم. شکر. درس امروز ما درس 8 است، یعنی شما 8مین حرف الفبا را یاد میگیرین. ببینین 8 به دری چه قسم می نویسیم و به انگلیسی هم چه قسم می نویسیم. ما براتان هر دویش ایجا آوردیم. حرف 8 ما هست حرف ه. ببینین چقدر حرف مقبول است، مثل مرغوی واره 3 نقطه هم نداره. حرف ه هم مثل حروف دیگه 3 صدا داره. ه ه هو، ها ه هو. میبینیم که حرف ه در کدام کلمات استفاده شده؟ در کدام کلمات زبان ما، زبان دری؟ ه حج، ه حج، حج. میبینین حج چه قسم نوشته شده؟ ه بعدش باز جیم است، حج. اینه ببینین در تصویر حج اینجا خانه خداوند است و برای خانه خداوند هر مسلمان باید در طول عمر خود یک بار به زیارت خانه خداوند یا خانه کعبه، به نام کعبه هم یاد میشه، برن و زیارت کنن. به نام حج یاد میشه. رکن 5 اسلام به نام چی یاد میشه؟ حج. حالا ببینیم که دیگه در کجا ه استعمال شده. ه حلوا، ه حلوا. ببینین چقدر حلوا مقبول دیزاین شده. بر رویش پسته پاش دادن و در اینجا بادام پاش دادن. چقدر مقبول دیزاین کردن حلوا را. حلوا یک غذای شیرین است. حالا میبینیم که ه باز در کدام کلمه دری زبان ما و شما استفاده شده؟ ه حلزون. حلزون چی است؟ نه ما تصویرش آوردیم. حلزون یک حیوان است که در بهار در روی برگ ها در سبزجات پیدا میشه، در جاهای سرسبز پیدا میشه و روی درخت ها و بر روی برگ ها. ه حلزون، ه حلزون. وقتی که شما بزرگ شدین باز در مضمون بیولوژی میخوانید. حالا ببینیم که ه باز در کدام کلمه استفاده شده. ه حلقه، ه حلقه. چقدر حلقه های مقبول است. این حلقه ها را در بازی های المپیک به نام المپیک یاد میشه. بازی هایی است که وسط دنیا سپورت ها صورت میگیره، مسابقه میکنن و در اوجه از این استفاده میکنن. هر رنگ حلقه نمایندگی از قاره های مختلف کره زمین را میکنه. قاره آسیا، قاره امریکا، قاره اروپا، قاره افریقا و قاره استرالیا. حالا میایم ترانه ه را میخوانیم. ه حمید، ه حمید. حمید برادر من، حمیده خواهر من، با هم بازی میکنیم، رقص و خوشی میکنیم. باز هم براتان میخوانم. حمید برادر من، حمیده خواهر من، با هم بازی میکنیم، رقص و خوشی میکنیم. حال شما بخوانین با ما یک جای. حمید، حمید برادر من، حمیده خواهر من، با هم بازی میکنیم، رقص و خوشی میکنیم. آفرین، بسیار مقبول خواندین، بسیار خوب خواندین. و حال نوبت چی رسیده؟ نوبت کارخانگی. حرف ه را یک صفحه در کتابچه‌تان بنویسین
و به پدر جان و مادر جانتان نشان بدین که غلط نوشته نکرده باشین. خدا حافظ.